سلام علیکم و رحمت الله دوستان عزیز، انشالله که خوب باشین هر جایی که هستین. دیروز یک ویدیو جور کردم دوستا درباره غزوه بدر بود و این غزوه را مکمل قصه کردیم. دیروز خود جور نکردم، این ویدیو بسیار وقت از پیشم گرفت اما دیروز آماده شد این ویدیو را نشر کردم در چینل یوتیوب خودم. فعالیت ما شاید بیشتر اونجا باشه چون تصمیم گرفتیم یک سلسله از سیرت پیامبر علیه السلام است، بسیار به شکل خوب. شما ویدیو را ببینین شبیه همین ویدیو می باشه. انشالله که نمیدانم این کجا میرسه، شاید تا نهایت برسیم. سیرت پیامبر علیه السلام بسیار طولانی است، اینقدر احداث داره، بسیار موضوعات زیاد در سیرت پیامبر است، بسیار زیاد. انشالله که ادامه میتیم تا وقت زنده باشیم. بیاین در یوتیوب کانال ما رو سابسکرایب کنین، ویدیوها رو ببینین، انشالله که مستفید میشین. موضوعات رو انتخاب میکنم که مردم از اون موضوعات غافل است، اونو نیاز دارن به این موضوع که ببینن یا بشنون، کمی مطالعهشان درباره اسلام زیاد شون. اکثریت حتی این ویدیو را ببینین، شما صحابه چی با کدام حالت بودن، ببینین پیامبر علیه السلام چی سختی ها را کشیدن، صحابه را ببینین تا ای که این دین به ما و شما برسانه. و ما هم در زندگی بعضی اوقات سختی ها را میبینیم، اندکی تحمل نمیتونیم، اندکی سختی پیش میایه ناامید میشیم، میگیم این زندگی چه رقم شد و چی. حتی اکثریت در سختی خود از دست میده و این دنیا هم داره امتحان است. ما امتحان میشیم که ما در سختی صبر میکنیم یا ای که ناامید میشیم و میگیم نشد و خلاص برو. حتی بعضیا سختی که میرسه دست میزنن به کارهای غلط به خاطری که از یادشان بره، یا مواد است یا دوری از الله است و گناه معصیت هر چی که باشه، چون فراموش میکنی مصیبت در یک چند لحظه. اما امکان داره این مسیر هم یک بار دو بار سه بار تو را بتونه که اصلا از راه مستقیم دیگه سو ببره. خداوند رحم کنه، انشالله که ما از او اشخاص نباشیم. زیاد وقتا نگرفتم، فکر کنم زیاد گپ زدم. بخیر باشین، سلام علیکم.